بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به همه مخاطبان خوب کانال طبیب جان. بنده سید روح الله حسینی هستم، مشاور و مدرس مباحث طبی و علوم معرفتی. امشب با جلسه 5 حکمت در طب در خدمتون هستم و امیدوارم مطالبی که امشب انشالله تقدیمتون میکنیم مطالبی باشه که استفاده ببرین و خب بالاخره بتونید این مطالب رو توی زندگیتون به کار ببرید و انشالله سلامتیتون پایدار باشه. من خیلی از مخاطبان رو دیدم که به من پیام میدن، میگن که ما از وقتی که این مباحث طبی، مباحث طب سنتی رو توی زندگیمون داریم اجرا میکنیم، خب احساس سلامتیمون بیشتر شده، مراجعهمون به دکتر کمتر شده و خب زندگی خیلی خوبی دارن. خب اینها برای بنده واقعا خوشحال کننده است، واقعا میشه گفت که نعمت خدا هست دیگه. این لطف خدا هست که شامل حال ما شده که میتونیم به مردم خدمت کنیم. بابت پیام‌های ابراز لطف شما خب خیلی متشکرم. ما بالاخره طبق در یک اتفاقی مثلا دچار کمردرد شدیدی شدیم و دیگه حالا کارهایی که انجام دادیم و تدابیری که انجام دادم خب خیلی بهتر هستم. جلسه 4 خیلی حالم بد بود، لایو رو اینجا داشتیم برگزار میکردیم و خیلی توی موقع پخش لایو واقعا غیر قابل تحمل شده بود، اما خب به خاطر تعهدی که ما به مردم داریم توی علم و توی مباحث سلامت، خب این شوق و اشتیاق شدیدی که ما داریم دیگه این نشد که اینها همه نتونست مانع بشه که ما مثلا از این هدفمون دور بشیم. خب این بحث امشب ما بحث ادامه مباحث بلغم هست. یه نکته ظریف اینجا عرض کنم که انشالله بحث هورمون ها رو من توی کانال مفصل انشالله دربارش صحبت میکنم و اینکه ارتباطش با قوای طبیعی بدن، قوای مولده بدن، قوای مربیه بدن و دیگر قوای طبیعی بدن که مربوط به هم نفس نامی نباتی هست هم نفس حس حیوانی هست انشالله بحثش اونجا باز میکنم، چون بین مراجعینم زیاد داشتم. یعنی این مدل درمانگری که مربوط به نفوس بالادستی هست، خب دوستان ما توی طب توی این قضیه خیلی ورود نمیکنن. الان خیلی از مراجعین میان که طرف واقعا اصلا نمیدونه که الان چه شده. طرف میاد میگه حاج آقا من احساس میکنم که از اون لطافت زنانگی و از اون خلقیات و روحیاتی که داشتم خیلی فاصله گرفتم و احساس میکنم که دیگه اون لطافت رو ندارم، مثلا خشن شدم، اخلاقم عوض شده، کلن همه صفات زنانگیم انگار به هم ریخته. بعد خب میره پیش یک مشاور، پیش یک طبیب، میگه خب بیا فرمو پر کن، فرم پر میکنه، سودا داره، بلغم داره. بعد طرف داروی ضد سودا میخوره، داروی ضد بلغم میخوره، یک مدتی یکم احساس بهبودی میکنه، اما بازم میبینه که هنوز درگیره. خب این دلیلش چی میتونه باشه؟ یعنی اینکه این قوای طبیعی بدن تو لایه‌های بالاتر نفس اینها دچار به هم ریختگی شده. حالا شما هر چی که بخوای این سودا رو تعدیلش کنی، بخوای بلغم رو اصلاح کنی، خب طرف خوب نمیشه. اینجا نیاز به حکمت در طب داره، یعنی طبیب حکیم اینجا باید بفهمه که چطور بتونه این قوای طبیعی بدن، قوای مولده بدن، قوای مربیه و این غرائز طبیعی بدن رو بتونه اصلاح کنه، که حالا توی این طب جدید اسمش رو گذاشتن هورمون و برای هر کدوم از این قوا یک اسمی هم گذاشتن. انواع هورمون ها هر کدوم یکی از قوایی هستن که توی طب و حکمت ما داریم که عرضم خدمتتون پزشکی جدید یک سری اسمایی گذاشته و خیلی کم ورود میکنن دوستان طب. دلیلش اینه که خب مباحث فلسفی و مباحث حکمتی که پشت این داستان نهفته هست مباحث زیادیه و خیلی نیاز به مطالعه و تفحص داره
و چون مباحث پیچیده‌ای هست خیلی من ندیدم ورود کنن دوستان به این عرصه. حالا انشاءالله این مبحث رو من توی کانال مفصل خدمتون توضیح خواهم داد. کانال رو حتما پیگیری کنید کانال طبیب جان رو که انشاءالله مباحث خیلی خوبی در انتظارتون هست و به عنوان شگفتی مطالب کانال ما هست، یعنی جزء شگفتی ها هست. حالا انشاءالله پیش که بریم خوب متوجه میشین که چه چیزی در انتظارتون هست که انشاءالله یاد بگیرین. انواع بلغم رو امشب ما میخوایم بر اساس این لایه‌های سگانه نفس میخوایم خدمتون بگیم. لایه‌های سگانه نفس خب همونطور که هر انسانی یک نفس نامی نباتیه داره، نفس حسی حیوانی داره، نفس ناطقه قدسیه و یک نفس دیگه هم بالاتر از اونها، نفس ملکوتی یا نفس کلی الهی که حالا خیلی با اون کار نداریم. فعلا این 3 تا نفس رو کار داریم که وقتی که من میگم خودم یا وقتی که میگم من، منظورم کدوم من هست، کدوم نفس انسانه. مثلا تو آیه قرآن میگه که یا ایتها النفس المطمئنه، یا مثلا حضرت یوسف علیه السلام میفرماد که و ما ابرئ نفسی. این نفس هایی که تو قرآن کریم اومده هر کدوم به یکی از این درجات نفس و طبقات نفس و لایه های پنهان نفس و نوع بروزات و ظهورات نفسه که برمیگرده. حالا این بلغم چجوری هست؟ ببینید ما بیماری ها رو اومدیم دسته‌بندی کردیم، گفتیم آقا بیماری بر اساس لایه های نفس دسته‌بندی میشه. یعنی چی؟ یعنی گاهی وقتا بیماری شما فرد مربوط به جسم شما هست، بدن شما هست. گاهی وقتا بیماری مربوط به نفس حسی حیوانی شما میشه، مربوط به لایه اول روح شما میشه. گاهی وقتا بیماری مربوط به لایه بالاتر و اون روح شما که حالا این روحی که بیشتر به کار میبرید، مثلا میگی که نفس من، نفس ناطقه من بیشتر برمیگرده به این نفس ناطقه انسانی. گاهی وقتا بیماری مربوط به اون میشه. حالا چه اتفاقی میفته؟ ببینید هر قسمتی از این لایه های نفس انسان بیماری مربوط به خودش رو داره. جسم ما مرکزش کبد ما هست، قوای طبیعی داره، جاذبه داره، هاضمه داره، به اصطلاح دافعه داره و عرضم خدمت شما این قوای 5گانه مخصوص به خودش رو داره و نقصان زیادت که خواصش هست. روح شما لایه اولش نفس حسی حیوانی شما هست. حیات شما از اینجا سرچشمه میگیره و این حیات شما مربوط به نفس حسی حیوانی شما هست. چرا میگن حیوانی؟ چون حیات داره. حیوان یعنی حیات داشتن، مربوط به این حیوانی که تو کوچه خیاب میبینیم. این منظورمون این نیست. و این میشه نفس حسی حیوانی انسان که مرکزش قلب ما هست که با خون و تنفس و اینها کار میکنه. بیماری‌های مربوط به قلب و خون و اینها میشه مربوط به این نفس. و نفس ناطقه ما میشه این مغز ما، درک ما، ادراک ما، عقل ما و ارتباطش هم همین مغز و سیستم عصبی ما هست. حالا شما مثلا یک شخصی که مثلا توی کما میره، خب این جسم داره، جسمش سالمه و روح حیوانی هم داره، یعنی حیات داره، قلبش میزنه، بالاخره ضربان قلبی داره، یک حیاتی داره دیگه و بدنش هنوز میگن گرمه، فقط مغزش آسیب دیده. اما خب درک نداره، نمیفهمه. این عدم فهم انسان یعنی عدم ارتباط لایه نفس ناطقه انسانی با این جسم انسان. وقتی که این لایه به دچار اختلال میشه و یا قطع میشه، این باعث میشه که انسان دیگه از طریق این جسم نتونه ادراک داشته باشه. الان شما مثلا دارید با چشمتون میبینید، با دستتون لمس میکنید، با گوشتون دارید میشنوید، یک سری چیزایی به حافظه سپردید، به خاطر دارید. اینها همگی به خاطر اینکه شما متصل، این جسمتون متصل تأثیر و تأثیر بین نفس و بدن شما هستیه. این جسمتون با روحتون با هم مرتبطن. حافظه شما مربوط به روح شما هست دیگه. ابزار ارتباطیش توی مغز شما هست. یعنی یک وسیله ارتباطی توی مغز شما داره که متصل به اون حافظه توی نفس به اصطلاح عقلانی ما، نفس ناطقه ما هست، که اینها همگی با هم مرتبطن. یا مثلا شما که شب میخوابین،
جسمتون فعاله، معدتون کار میکنه، رودتون کار میکنه، کلیاتون کار میکنه، جسمتون فعاله، قلبتون فعاله، روحتون بالاخره خون داره میزنه، اکسیژن داره تنفس میشه، ریاتون داره کار میکنه، ضربان قلب میخوره. اما مغز غیر فعال میشه، مغز به حالت نیمه فعال در میاد. خداوند متعال حالا اون آیه هست که میفرماد که وقتی که شما مثلا میخوابید یک حالتی مثلا نزدیک به موت به انسان دست میده دیگه. حالا خدا روح رو دوباره برمیگردونه، انسان اون موت واقعی بهش دست نمیده و خب این مغز ارتباطش قطع میشه. این میشه این سه تا لایه نفس که کلی گفتم. جسم ما مرحله اول حیات ما میشه نفس حسی حیوانی، مرحله دوم حیات ما نفس ناطقه ما. جسم ما مربوط به همین بدن ما هست، فیزیولوژی ما هست، کالبد یا کالبد جسمانی ما هست. نفس حیاتی ما خب میشه قلب ما، به اصطلاح خون ما، این فهم ما، به اصطلاح این درک ما، ادراک پنجگانه ما که میشه شنوایی و بینایی و لامسا اینها، و فهم ما هم که میشه حالا اون قدرت‌های ذکر و حافظه و به اصطلاح نباهه و علم و حلم و اینها. خب حالا هر کدوم از این لایه‌های نفس یک سری ابزارهای ارتباطی دارن. خب بالاخره کبد مرکزیت برای نامی نباتیه، قلب مرکزیت برای حسی حیوانی و مغز هم یک وسیله ارتباطیه، مغز و اعصاب برای ارتباط با به اصطلاح نفس ناطقه انسان. خب هر کدوم یک ابزار ارتباطی دارن و بیماری‌های مخصوص به خودشون دارن. من الان این کلیت رو اینجا گفتم، جلسه‌های بعد هم به زبان ساده تر براتون توضیح میدم. اگر خواستین کتاب 10 نکته از معرفت نفس آقای طاهرزاده رو بخونید پیش مقدمه این بحث ما، خیلی بحث رو میتونید قشنگ‌تر متوجه بشین. توی کانال من چند مدت شرح میدادم به صورت فایل صوتی و عرضم خدمت شما این میتونید پیش نیاز بخونید. توی کتاب درسنامه هم توضیح دادم، اونایی که درسنامه دارن انواع نفوس رو میتونن توی این کتاب مطالعه کنن. خب الان اومدم چیکار کردم؟ ما انواع بلغم رو اومدیم بر اساس لایه‌های نفس گفتیم. میدونید چجوری مثال بزنم براتون؟ بعضی وقتا هست که مثلا شما یک بیماری بهتون عارض میشه، از اینجاشو خوب گوش بدین، از اینجا به بعدش خیلی بحث مهمه، مسئله مهمه. جسم شما دچار یک بیماری میشه. خب این بیماری گاهی وقتا فقط جسم شما رو درگیر میکنه. مثلا چی؟ مثلا صورتتون جوش میزنه، یا چاقو دستتون یکم میبره، یه خراشی رو پوستتون میفته، زمین میخورید دستتون، پوست دستتون، جسمتون، بافت و عضلاتتون آسیب میبینه، استخوان آسیب میبینه، مثلا دستتون در میره خدای نکرده، مثلا میشکنه استخوان. ما به اینها میگیم بیماری های ساده نامی نباتی. خب یک دسته بیماری هست یکم لولش بالاتره. شما میگی آقا من که این مریضی رو گرفتم، علاوه بر این که مثلا جسمم رو درگیر کرده، انگار روحم هم درگیر کرده، دچار به هم ریختگی روحی هم میشین. خب این میشه مربوط به لایه‌های بالاتر نفس. حالا ممکنه مثلا قلب رو درگیر کنه، فشار خون میگیره، قند خون میگیره طرف، و همین فشار خون و قند خون خودش عاملی هست برای بروز بیماری‌های اخلاقی متفاوت، بیماری خلقی. حالا اخلاقی که گفتم فکر نکنید مثلا مباحث منافی عفت و اینها، نه، بیماری که مربوط به خلق و خوی انسان هست. مثلا اونایی که فشار خون بالا دارن اخلاقشون تندتره، اونایی که مثلا دیابت دارن حالت افسرده تری دارن، سوء ظنشون بیشتر هست، حالا توی دیابتای سرد. و مثلا مشکلات قلبی داره طرف، ناراحتی قلبی داره، نامنظم میزنه قلبش دیگه، انواع بیماری قلبی، مشکلات خونی، کم خونی، پرخونی، نمیدونم کوچک بودن سلولهای گلولهای قرمز، دیگه انواع بیماری خون که خیلی هست دیگه. گاهی وقتا علاوه بر این که جسم رو درگیر میکنه، خون رو درگیر میکنه، سیستم عصبی هم درگیر میشه، یعنی مغز هم درگیر میشه. مثلا بیماری CP که من الان مراجعینش رو داشتم و اینجا توی پرانتز بگم که به فضل الهی
راهکارها و نسخه‌هایی که ما برای بحث CP دادیم خدا رو شکر موفق بوده. یعنی بیمار CP که میاد پیش من و بیماری که بعد تولد مثلا چند ثانیه اکسیژن به مغز این بچه نرسیده دیگه، حالا اونم راهکار داشته اون زمان، متاسفانه والدین انجام نمیدن و ماماها، قابله های ما، اونهایی که به اصطلاح پزشکان ما، پزشکان عزیز ما، اینها رو متوجه نیستن که آقا این بچه‌ای که الان اکسیژن به مغزش نمیرسه یک سری راهکارهایی داره، تدابیری داره، مغز رو همون لحظه بتونه احیاش کنید و این فساد و سردی توی سر نمونه که به مثلا قسمت لوب آهیانه مغز، سمت راست چپ مغز بخواد به اینها آسیب بزنه، گفتار آسیب بزنه، تکلم آسیب بزنه، حافظه رو آسیب بزنه، شنوایی رو آسیب بزنه. تو مغز بالاخره یک سردی که میچرخه، هر قسمتی از مغز رو که بهش آسیب بزنه توی به اصطلاح حرکت و توی تکلم و توی حافظه و قوای حسی حیوانی و نباتی دچار اختلال میشه دیگه. خب این رو ما باید بتونیم به پزشکان یاد بدیم و انشالله من مطالبش آماده میکنم. اگر ببینم کسی مایل بود بتونم یک کلاسی براشون برگزار کنم، اینها رو توضیح بدم. خب این بیماری CP، خب CP مغز فلج میشه، فلج مغزی هست و ما یک سری تدابیر میدیم که مغز فعال میشه. خب این بیماری که هم خون رو تحت فشار میذاره، هم قلب رو دچار اختلال میکنه، هم بلع رو دچار اختلال میکنه، هم گفتار رو، تکلم رو، شنیدن رو، تحرک بدن، مثلا بدن فلج میشه دیگه، معلولیت میگیره و خب اینها رو ما میگیم که این بیماری مربوط به نفس ناطقه انسانی میشه و انسان رو توی تمام ابعاد نفسش دچار اشکال میکنه. اما خب نفس کلی الهی بالا سر همه نفوس هست. اینجا یه پرانتزی باز کنم، یک بچه ای رو آورده بودن توی برنامه محفل بود فکر کنم، برنامه که قرآن میخونن، که بچه به اصطلاح فلج مغزی بود و سندروم بود، حالا به اصطلاح اینها، که میگفت که آقا این اسمشو که صدا میزنی نمیفهمه، اما آیه قرآنی که براش میخونی قرآن رو باز میکنه، صفحه قرآن نشون میده. خب این یعنی نفس این انسانه، نفس کلی الهی داره، ارتباطش به اون عالم هنوز قطع نشده. و این رو حالا من تو پرانتز عرض کنم که حالا دوستانی عزیزانی که بیمارانی که داشتم، بیمار CP، فلج و اینا، معلولیت زیاد داشتم، اینها عرضم خدمت شما وقتی یک قوه از قوای بدن از کار میفته، بقیه قوا فعالتر میشن و قویتر و فعالتر میشن. مثلا طرف میگه آقا مثلا آدم کر هست، لال هست، کور هست فلان، اما خب خیلی زور داره این، یا مثلا خیلی تیزه، خیلی میفهمه. اینها به خاطر اینه که بقیه قوای نفسشون هنوز فعاله، نفس انسانی داره، نفس کلی الهی داره، ارتباط قطع نشده و از نظر شاید مردم عادی بگن این معجزه است، اما از نظر بنده حقیر از لحاظ علمی برای بنده کاملا ثابت شده است. خب حالا این بلغم ها رو ما میخوایم بیاریم تحت این طبقات نفوس. یه چایی هم قبلش بخوریم، چای تازه دم ایرانی بدون اسانس. میدونم ازم سوال میپرسید. خب لایه های نفس نامی نباتیه که توی لایه رشد جسمی هست، تغذیه عمل کرده ابتدای بدن رو دچار اختلال میکنه که بلغم خام، بلغم مایی و بلغم جسی یا جسی، بلغم گچی و بلغم مخاطی. کنن بلغم هایی که فقط و فقط خود جسم رو درگیر میکنن، این بلغم های مربوط به نامی نباتیه میشن. حالا من دارم سوء مزاج های بلغمی رو میگم، اما شما میتونید این سوء مزاج ها رو توی بقیه امزاج مختلفه دیگه مثلا اینها رو بررسی کنید دیگه. آقا مثلا فساد دم، مثلا لجن صفرا، فساد سودا، هر کدوم توی کدوم طبقات قرار میگیرن، یه انواع مختلفش رو، ترکیبی ها رو، مفردها رو، تکیه ها رو، مفردها، ترکیب، همه اینا رو میتونید شما روش کار کنید. حالا اگر عمر برای بنده باقی باشه اینها رو انشالله برای شما توضیح میدم که گفتیم بلغم خام معده و روده رو درگیر میکنه، نفخ و خواب زیاد و سنگینی بدن و هضم ناقص و
دیگه این سوء هاضمه و یبوست بلغمی، ضعف اشتها، تمام اینها رو میاره. بلغم مایی هست که دیگه مجاری ادراری و سینوس ها رو پر میکنه، رقیق آبکی، آبریزش و ترشح زیاد ادرار، تعریق سرد و زکام، بی اختیار ادرار، سستی عضلانی. تمام اینها بازم میشه مربوط به چی؟ مربوط به همین نفس نامی نباتیه. بلغم گچی غلیظ که مفاصل و غضروف ها رو درگیر میکنه، خشکی عضلات میگیره، آرتروز بلغمی میگیره، درد مفاصل میگیره. حالا این اگر تبدیل بشه به روماتیسم داستان فرق میکنه. وقتی تو روماتیسم میاد نفس ناطقه درگیر میشه، نفس ناطقه درگیر میشه و یک مقدار داستان درمان اینها متفاوته. ببین هر لایه از نفس، این بیماری نامی نباتی درمانش خیلی راحته. بیماری حسی حیوانی سخت‌تر از نامی نباتی درمان میشه و بیماری مربوط به ناطقه پیچیده‌تر و سخت‌تر هست نسبت به دو لایه پایین‌تر نفس. بلغم مخاطیه که همین خلط گلو و حلق و بحث ریه و دیاسینوزید و نزلات و سرفه‌های بلغمی و اینها. لایه دوم نفس، نفس حسی حیوانی، بحث ادراکات حسی و احساسات و قلب و تنفس و حواس پنجگانه و تمام اینها، حتی به ریه اینها هست که بلغم ماله، بلغم شور توی این قسمت میاد، خون و پوست و قلب رو درگیر میکنه، آتش و خارش و پوست و گر گرفتگی و گزگز شدن بدن بعضن، حتی مربوط به فقط همین حس باشه، حرکتی و سیستم عصبی نباشه. فشار خونای عصبی، خارش و اگزما و بیقراری قلبی و کلا مشکلاتی که مربوط به قلب اگر رقم میزنه این بلغم شور، اینها نفس حیوانی رو درگیر کرده. بلغم حامض، بلغم ترش که گفتیم اثر رفلاکس و تحریک معده و تمام ترش کردن معده، همش میشه زیر سر این هست. بلغم صفراوی شده که قلب و کبد و پوست رو باز درگیر میکنه. بلغم سوداوی شده که حالا دچار اون فساد کامل نشده، چون این بلغم صفرا و بلغم سودا منجر به یک نوع دیگه بلغم هم میشن و تو مرحله بعدش بیماری پیچیده‌تر رو رقم میزنن. حالا اونایی که طب رو خیلی خوب خوندن ممکنه این فیلم بنده رو ببینن اینجا رو گیر بدن، بگن که اینجا مثلا این اشکال هست. بله من میدونم چه اشکال میخواد وارد کنید و اشکال اینطوریه که این منظور تو مراحل ابتدایی هست، مراحل بالاتر پیچیده‌تر تبدیل میشه دیگه. کلا اصلا کار خلط همینه دیگه. این خلط کلا سیرورت داره دیگه، بدن انسانی سیرورت داره، دائما در حال تغییر و تحول تبدیله. حتی اون حالت سکون هم که یک خلطی میگیره اون هم یک سری تغییر و تحولات داره و سرعتش کمه. و لایه سوم نفس ناطقه قدسیه که لایه عقلانی و روحی انسان، حافظه، قوای ذهنی و اون چیزهایی که مربوط به اون چیزهای پایدار نفسه. اینهایی که گفتیم این تو لایه جسم زود برطرف میشه، توی لایه حسی حیوانی یک کم دیرتر برطرف میشه و تو لایه مربوط به نفس ناطقه یکم زمان بیشتری میبره که اینها برطرف بشه. که من توی دوره‌های شخصیت شناسی پیشرفته و تخصصی لایه نمودار زمان و مکان این رو من کشیدم. حالا دوستان اگر مایل بودن میتونیم این رو بعداً در اختیارشون بگذارم. حالا اگر فرصت کردم که توی کانال میگذارم که نسبت هر کدوم از نفوس نسبت به تی و ایکس چجور تغییر میکنه. یک نمودار متغیره که توی این لایه سوم نفس، بلغم تفه، بلغم بیمزه، مغز و اعصاب مرکزی رو درگیر میکنه، بی انگیزگی، سردی، بی میلی، اختلال تمرکز، مشکلات یادگیری، مشکلات حافظه. دیگه بلغم فاسد، حالا یا عفونت میشه یا لجن میشه، اینها مغز، روان، اینها رو همه رو درگیر میکنه. افسردگی شدید، اضطراب، خیلی از این بیماری‌هایی که مربوط به بیماری سیستم عصبی هست که حالا داشتن بیماری‌های مختلفش رو، بیماری به اصطلاح روانپزشکی، خیلی‌هاش همین به حساب بلغم فاسد هست که افسردگی مزمن، وسواس‌های عمیق، اینها رو رقم میزنه. و بلغم زجاجی شفاف که این تخصصی فقط روی مغز و اعصاب کار میکنه،
سیستم عصبی رو درگیر میکنه، مغز رو درگیر میکنه، نخاع رو درگیر میکنه. الان این به اصطلاح تنگی کانال نخاعی یکی از عواملش زیر سر همین هم هست، یعنی زیر سر همین هم میتونه باشه. حالا اون فساد صفرا هم توش نقش داره، اما خب این هم هست که به اصطلاح لرزش و سرگیجه و ضعف و فراموشی و پارکینسون، اختلالات حافظه، اختلالات مربوط به سیستم عصبی توی این قسمت هست. و بلغم‌های مقاوم مزمن شده که اونجا میخواستم بگم، بلغم صفرایی شده یا سودایی شده، وقتی که به مرحله بعدی میرسه، یعنی توی فساد و لجن میره و عرضم خدمت شما اینجا دیگه میاد چیکار میکنه؟ مغز رو خیلی شدید درگیر میکنه دیگه. اختلالات شخصیت بلغمی، وسواس نظافت، اختلالات وسواس فکری مزمن، اختلالات فساد بلغمی اینجا شامل میشه. حالا من دیدم اطباء همه اینا رو میگن سودا، اصلا داستان اینطوری نیست. وقتی که بلغم فاسد توی بدن باشه، مثلا وسواس بلغمی، دیدم یکی از دوستان که پزشک طب سنتی است درباره وسواس مطلب زیاد نوشته بود، من طالبش رو میخوندم. ببین فرق هست اینجا، وسواس فکری و وسواس عملی و نوع بروز و ظهور خلط بلغم اینجا داستانش خیلی متفاوته. توی درمان، توی مراحل درمان اینها با هم خیلی فرق میکنه. تشخیص بدم من وسواس سوداوی رو با وسواس بلغمی، توی درمانش خیلی تفاوته. و دیگه وسواس شدید، ناامیدی، افسردگی، احساس پوچی، خستگی مزمن، خستگی روحی، اینها هست. و حالا ببینید توی بیماری‌های سودا، صفرا و دم که میایم دیگه یک لیست بلند بالایی دیگه از بیماری‌ها دیگه اونجا برای شما میاد. دیگه من انشالله جدولش رو براتون میکشم و دیگه شما تو این جدول دستتون میاد که آقا الان من اگر این بیماری رو دارم، مقصرش مثلا کدوم خلطه، صفرا هست، سودا هست، بلغم هست، حالا کدوم شاخه از بلغمه، بلغم مائیه، بلغم جسیه، بلغم غلیظه، بلغم صفراوی شده است، بلغم عفنه، بلغم لجنه. تمام اینها رو خیلی دقیق تشخیص میدیم و درمان اینها رو هم میگیم. آقا من مثلا الان از این 4 تا خلط این نوع بلغم رو اگر دارم چی میشه؟ درمانش چجوری میشه؟ من باید چی کار کنم؟ راه حلش چیه؟ و برای خودش یک دانشنامه میشه دیگه، یک دانشنامه خیلی خوب و بزرگ که انشالله همه میتونن از این مطلب استفاده کنن. خب امشب دیگه بحث دیگه نداریم، هم مقدار انشالله کافی باشه. انشالله ادامه مباحث و ادامه این داستان ها رو میذاریم برای جلسه آینده. اگر که انشالله سوال داشتین، سوالاتتون انشالله من توی کانال طبیب جان، حالا اگر توی پیج یوتیوب گذاشتین من سوالاتتون جواب میدم. توی ایتا هم آیدی راهنما رو اگر که اونجا به اصطلاح داشتیم من اونجا انشالله جواب میدم و سعی کنیم که این مطالب رو بتونیم بیشتر به گوش مردم برسونیم. و هدف اصلا همینه دیگه. آدم هدف اینه که انسان برای سلامتی مردم بدون چشم داشت بتونه کاری کنه، بتونه چشم داشت بتونه یک به اصطلاح قدمی برداره برای سلامتی مردم. الان من یک بیمار داشتم تو همین چند وقت، خب این یک نوزادی از فلج مغزی CP شده و حالا یک بیماری خاص ژنتیکی گرفته، سر مقاوم به درمان یک نوع خاصی هست و حالا توی روند درمانیم دیگه. باورتون نمیشه که وقتی که من این پدر و مادرش پیام میده میگه که این بهتر شده، من واقعا اصلا انگار که دور از جور همیشه که انها مثلا بچه خودم انگار حالش خوب شده. یک شوق عمیق، یک خوشحالی وصف ناپذیر ما به همون دست میده. انشالله که شما هم سالم باشین، سلامتتون به دست بیارین. همه شما به خدا میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله.
سلام علیکم و رحمت الله. سلامت باشین. خیلی ممنون. چه زحمت کشیدین. سلامت باشین. به نیابت از همه شاگردان در سراسر کشور. سلامت باشین. دستتون درد نکنه. خیلی ممنون. تشکر. به به چه گل قشنگی. دستتون درد نکنه. خیلی زحمت کشیدین. خیلی ممنون. تشکر. من هفته قبلم اومدم که اون اتفاق افتاد، برای دختر خانم‌ها هدیه آورده بودم. بله بله دستتون درد نکنه. خیلی ممنونم. متاسفانه اتفاق افتاد و خیلی هم ناراحت شدم. اشکال نداره. دستتون درد نکنه. خیلی زحمت کشیدیه. الحمدلله.